خوش اومدید به کانال یوتیوب سسود. تو کانال یوتیوب سسود ما به مشکلاتی که شما با تکنولوژی دارین رسیدگی میکنیم. حتما اگه مشکل کامپیوتری دارین توی کامنت ها برای ما بنویسیم و ما قول میدیم در کمتر از 48 ساعت راجع به اون مشکل شما یک دونه ویدیو بسازیم. توی این قسمت یه بحث بسیار ساده و کوتاه داریم و اونم اینه که شما وقتی لپتاپتون رو با HDMI با کابل HDMI به تلویزیون یا یه مانیتور وصل میکنین که اسپیکر داره، ممکنه بعضی وقتا صداش پخش نشه از اون تلویزیون یا مانیتور و در واقع فقط انگار تصویر انتقال پیدا میکنه نه صوت. در این زمینه فقط کافیه که شما برین توی سرچ و کنترل رو سرچ کنین و کنترل پنل که اومد بازش کنین. حالا از بین همه این گزینه ها باید گزینه ساوند رو انتخاب بکنین و وقتی ساوند باز شد میبینید که اینجا چند تا گزینه داره. وقتی نوشته اسپیکرز یعنی از همین اسپیکرهای همین لپتاپه. اینجا ممکنه برای شما گزینه‌های مختلفی اومده باشه و یکی از این گزینه‌ها که من اینجا ندارم نوشته HDMI، یعنی اون وقتی شما روی اون HDMI مثل این کلیک کنید و اوکی رو بزنید، صدای شما بلافاصله انتقال داده میشه به تلویزیون یا اون مانیتوری که کابل HDMI بهش وصله و اینجوری میتونین در واقع خروجی که صدا ازش میاد رو تغییر بدین و انتخاب کنین که از کجا صدا خارج بشه. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. حتما اگه مشکلی داشتین توی کامنت ها بنویسین تا ما در کمترین زمان ممکن راجع به اون یک ویدیو بسازیم.